به نام خداوند بخشاینده مهربان نهایت با رحم. اما بعد، عید قربان آمد و در مکه حج اکبر است. دوست را تبریک نمودن سنت پیغمبر است. عید قربان آمد و قربان نامت شوم، از برای علم حق دائم غلامت می شوم. نام اسماعیل را می خوانم با آوازی بلند، من اسیر خنجر خون ریزانت شوم. عید قربان آمد و قربانی کردن واجب است. این تعریخ هدیه از حضرت ابراهیم است. عید سعید قربان را به همه شما برادران و خواهران و به کل بنده های مؤمن مسلمانان تبریک و مبارکباد نموده، از درگاه خداوند یکه و یگانه پیش از همه ایمانی کامل، تن صحت و در کارهایتان بردباری و کامیابی ها تمنا دارم و در قلبتان چه نیت نیک دارید جامعه عمل کشد. آمین یا رب العالمین. انیس قلب خود تنها خدا کن، خدا را در دل شبها صدا کن. زی خوف حق اگر اشک بریزی، به حال منی دوستم دعا کن. خدا یار و قرآن مددگار شما باشه. سلامت باشه. فرارسید عید سعید قربان را مبارک باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.